تمام مجتهدین علماء مقدم هنی علماء کن زمت ولایت فقیه برانو مولیو زمت ولایت فقیه کن مولیو بطوک این در خلق بگاما مولیو ادو ولایت فقیه تمسی اختیارات تمسی بید در خلق بگاما خلاصه بس توقع امام خمینی تصدارو دی خطبه در حرین خطبه سته ستون پلا بس ولایت فقیه خمار ولایت رسول الله زنی بسیار آیت الله نوری حمدانی عبارت کو این ولایت فقیه برانو شیخ الاعظم می فرماید خرط القطار با این مشکل از اثبات ولایت فقیه آسانتر می باشد ولایت فقیه اثبات باید با دی لختوکس بلا کن سرمایت کب نتوکس بوده لقبا نزو بسه جور که نه آسان چنه اما سوچی که سی ولایت فقیه اثبات باید با دو بچه سختی دبل زلا آیت الله حمدانیس جیت اگر نقل بید و جانب این که تمام محشین دتی حاشیتان کن مکاسب لاشرتان کن و شرح مکاسب مثل آخوند خراسانی شیخ محمد حسین غروی اصفهانی مرحوم اروانی آقای حکیم غایت اعمال منیت الطالب آقای خوی هدایت الطالب و دیگران نیز از این حرف شیخ را تایید کرده آیت الله حمدانی زده دی علماء کن تمام نامسیز شیخ انصاری که کسل پلا تایید بسید و فرموده ان کسل بسید دلیل بر ولایت فقیه نداریم دی علماء کن نامسیز اصلا ولایت فقیه لنگتا دلیل چمید دول دل حمدانی فیقوسیز کسل بگد فقط حضرت امام رضوان الله تعالی علیه در مقابل اینها فرمودن احادیث مذکور بر ولایت فقیه دلالت دارد پس گی وقتی که آیت الله حمدانی نقل بید شیخ انصاری شخوز ولایت فقیه دیکی علماء کنه ذکر بس باید بی حدیث چون نقل بس باید بی دل شیخ انصاری فقوسن کسل بگد دلالت بر مبد که ولایت فقیه مثل امام نتوخس امام معصوم نتوخس بکن لولایت دلالت با ممد جو نتوخس بود دولا دی علماء کن تمام نامس آیت الله حمدانی فیقوز کسل بگد علماء کن نامس تعیید بسد بال دلالت متزره چاچک نپس گیت الله نسبت دامایت باید با ولایت فقیه تمام نام قبولیت یا اکثر قبولیت در باید با جو فقها کنی که اتهام بس این و جو محضر دون این انقلاب معرفت کتو مشخص دانتا امام زمان معرفت مطمئن امام زمان معرفت مطمئن کتو تا پیغمبر معرفت مطمئن پیغمبر معرفت مطمئن خدای معرفت زمین خدای معرفت مطمئن دانتا جاهل توصیل جهت زمانانو دو فرضنا معصوب رسول پاگو ده من مات ولم يعرف امام زمانه ما تميز الجاهليه ها جهالت زمانے انو سکھن پر توزن سچیتو سے امام کو مسجد پر تو معرفت مسجد پر امام کو مسا نا امام کی دکھنتو دی انقلاب حقیقتا دی انقلاب شخص کو لازم واجب توصل کیا بنا دی انقلاب مقدمه انقلاب حضرت مهدی جو بہانا مایت روایت اور میرے چھو مجلس سے تو دو گاؤں سے تھونا مہربانی انتشار انقلاب معرفت چھار کو سگا دوسو اسنارکنا دی انقلاب تو مباتیک دون پیگا آیا زربنگان چاس اینا شیخ مفید زخفو یا شیخ انصاری زخفو دون نغما انقلاب باتی دون بکسبت بو آیا دی رگل کن نغما خون موت جاہلیت ان زربنگان چاس اینا لذا سپرا پول تاسزر
انقلاب مقدمه انقلاب حضرت مهدي جو بحنا نایت روایت نایت دیره چو مردی سی شد دو گام زدن کنه انقلاب فرس جي انقلاب پل مقدمه ایون ودول حدیث من بحار انویت روایت من مامو یاد درست یه دی روایات کن مامو مذر بخونه روایت چی نقل بناسد بحار یانو ندگی روایات پیانو مقدمه اینگی انقلاب و انزره زر برگوسو مجز ناری نه دیچک پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیفیقوز کسلموس من تقصنا نتاق عالمی زمرانا اصلا مؤمن من یعنی شخص زنا بکن بومتی شخص در کل مو بتی که انتو بدتر انتو چون که نتی دیانو ارزون تاما یاد بو ده حساب و سون پس کی میانو چی سانزرنو نقل بسه گی سومن روایات و دی انقلاب پوچی انتو زرن جوان چیز خب البته دو جاهل می چی کسی سا ابو هرره چاہتو اللہ درس نتی دیانو کی تولا حدیث جعلی بین چی تام چی جرعت سون کی چون کرسون تانس باید پیت پیت